دوستان و قمای گل سلام. یک بخال از ما چند روز پیش بود یا 2 روز شاید پیش بود ما می آزرگو یک دانه گروپ دارن ولی فیسبوک است دنا می proud to be هزاره حسینی است مثلا گروپ است منیزی است دیگه ای ما ممبر از است مطلب خود خبر کمیونیتی کی آزرگو جورن فیسبوک پیجا کی جورن آدم ساین اپ منی برزی که مطلب تو میخوای خبر باشی علاوه اقوام برزی یک دانه قوما که است از استرالیا لکای که کودن بچه که است بس کامنت لکای که ما میخوایم مطلب یک 2 لفظ که است دوباره زو که است بگم کوشنو که ویدیو که است مختصر باشه خود تست مومری طرف از کامنت از دوست ما نامش نمیخوانم شاید راضی نباشه قوما که است که ما نام شرکت است بخوانم خبر نیم چرک ما ولی فیسبوک که است پوستر که است سیف کرده بودم برای خود که است شاید شمور که است از دور نشو میدم دیگه ما که است مور تست که است برایش میخوانم کامنت از نار که است نه مگه ما پست گریجویت ما تازه ختم شد در استرالیا خیر 19,000 انوال سیلری والا جابم ملاو شد خود خورو تر پور گرفتو شروع کرده بودم در یک محفل ششته بودی که مردم خالی گبی 2,50,000 شاید ما دلار شاید مگه چرک استرالیان دلار دیگه از استرالیا است خلاص میستم دیگه مردم که است خالی گبی 2,50,000 دلار سب بخشش باشه یه سپیش از مگه مینیمایز شده 2,50,000 دلار که است گپ میزه یا گو تایلر یا گو رندر یا گو آلتریشن دکان داشت مطلب اونایی که کاری هنرمندی والا که است منامزو والا مگه فلانی د 2 میلیون که است ریکر را خریده ETC که است یک ریش سفید پرسان کرد او بچه ما تو چی منی از شرم گفتم پشتی کار میگشتم یک نفر امو تایم آفر داد که بیا پینتینگ کد از ما خلاصه که تمام دروغ است خاندو ماندو هنر داشته باشین یا خو باز دکتر جورشین نکیه گو دیگر دیگری اینی تر از ما وری موشین نه از این طرف نه از او طرف خب این قمار که است ما چیزش خواندم مطلب کامنتش خواندم شاید شما که است شنده باشین مطلب شما از خود میتونین یک بلوگ ریاکشن داشته باشین هر دوستا که است درباره قوما که است درباره زی میتونن از خود ایده داشته باشین ما مطابق تجربه از خود که است مختصر برای شما که است یک ذکر منم دوستا و قوما که است این قومای مو که است گبی هنر و گبی دیگری که است مطلب کمپریزن زد ما میخوایم شما که است چند گپ که است درباره زی بگم یک گپ است که شما خبر هستین منی دنیای بیزنس مطلب در دور از است یک چیز که مطلب بسیار منی مردمان که است کافی پاپولر شده و استارت اپس است مثلا که است بیزنس یک نوع طریقه بیزنس مطلب گازمان که است مام پاپ والا شاپ که است در انگلیسی میگه مثلا که تو میخواستی بیزنس استارت کنی یک دکان کرایم کدی شترش بالم کدی منیش مال میندختی ابز اون بیزنس تو که است استارت بود یا فر مثال بله ریڈی که است سامان میندختی دل بروډش دی بیزنس دی سٹارټ است یا د دور از مو کرست تو یک دنه موضوع چیزا که است موتورسایکل که پس پشت خو چیزا که است داره یک دنه حساب کنو که چیز بگم یک ترالی که داره پس پشت خو بله از ترالیش که است گو سامان بیندختو دل بروډ استادش بیزنس دی سٹارټ است دیگه و لیکن د منی سٹارټ اپز کی مطلب د جدید دنیا مو درو گشت گپ میزنی خاص طور پر منی ټکنالوژی که است منی زی شما یقین کن ریتی فیلیر که است 80 تا 90% است یعنی او کمپانی‌ها که شما نامش میشنوین اینا که است صرف کمپانیایی که سروایو کرده کامیاب شدن یک بلو کمپانیایی که مردن د اول فیل شده رفتن از بین رفتن شما که است شاید که است اونا را نشنوین خب دیگه نال ای تعلق ازی قدزی گبی دوست مو که است چیز داره تعلق قدزی که است ای است که اینچ که است دو مختلف کلچر است یک کلچر است اینال فر مثال د منی جنرال منی امریکا است که فر مثال اگر تو یگو استارت اپ دینوان مثال که است تو شروع منی اگر تو فیل شدی مثلا که است تو فاینانشلی تو فیل شدی تو بانکرپت میشی بانکرپسی ور که است یعنی مثلا که است تو بانکرپت که تو شدی بس تو که است دوباره لون گرفتو بریز تو
سخت میشه. دوباره من گو بزنس استارت کردو سخت میشه و اینمی چیز که یک گلوگ نوجوانار که بسیار دیسکاریج نه. شاید شما دایچ من داش مانزیل ویدیو که جور کردم، لیکن من اسرائیل که است امیر که است مختلف منه. مثلا اگر تو یک دفعه من یک بزنس که ناکام شدی، مطلب چیز نیست که تو دوباره لون گرفتن نمیتونی، دوباره کست چیزا نمیتونی، یعنی تو را سیکند چانس تھرد چانس بازم تو میده. مگر یار یک آدم بریو است، انکریج چیزا نه که مثلا یک بزنس استارت کردن، مثلا کست یک ایده داشتن بلش کار کردن فیل شدن، اینال کست یک نو ایده کست، یعنی چانسی ری میکینگ رکسته معاشرهش کسته میده. با همزو خاطر شما میگن که اونجا یک بلوک بزنس ها ناکام میشه ریت، لیکن یک بلوک بزنس ها کسته منیز کامیاب میشه. یک بلوک نو کانسپت هایی که بنیادش اونجا اشته میشه، باز مو کسته که کم کامیابش پیلاوشت باز در امریکا کسته ترانسفر میشه. ما یک گبر کسته برایشون کسته میخوایم بیدم. این دوست بام کسته درو کسته که اینجا گپش میزدم. ما خالید سایت بزنس رو درو گپ شدم. سایت اکادمیا هم کسته اینمی ترسته. اینال مثلا گا زمانه که فر مثال کسته خاننده کم بود، بازو زمانه که فر مثال تو میتریک کم مکد، اینال در دور بابیم گرام گفت اگر او کس میتریک مکد اون نوکریزو کسته پخته بود. مو که در میدان مادی که تو قد ماسترز مکدی، چانسی ازی که تو ملازمت تر ملاوش نه، چانس ازی که تو نوکری ملاوش نه، چانس ازی که چیزا بوده شاید گو 20-30% بنده. قد داوم نه دور بابیم گنا داوم 100% پخته بوده. دور از مو تو قد ماسترز دیگری خو کسته 20-30% 70% ازی است که تو بیکار بیروزگار بگشتی. از خاطر ازی که تعدادی آدمایی که ماسترز دیگری دارن خو مخ زیاد شده در منی هر فیلد، تو باید قد نه کمپیت کنی. پس برای ازی که تو پارت از 10-20 یا 30% آدمایی که اونار ملازمت میشه باشه، تو باید بریزو پریپیرد مو بدی. آلریدی کسته تو قد بریز نه، تو باید اونار کسته اوت کمپیت کنی. دیگه همزو خاطر کسته کامپیتیشن در منی ازی ایریه کسته کم سخت بود. لیکن منی دنیای هنر کسته، منی دنیای هنر کسته ای فیلد کسته از خاطر ازو کسته چیز است چرکی کارش کسته سخت است. ای قوما کسته خالی نامی پیسر گرفت نه، مطلب کمپیریزن که فر مثال ما کسته گریجویشن کدوم مثلا ما کسته ملازمت ملاوشت مرا $90,000 استرالیان کسته سال است که منی ازو کلانی سی ازو ولی ټیکس مور. لیکن در مقابل ازو کسته یک آدمی که تایلر است او میتونه $2.5 کسته در سال کار کنه. فر مثال کسته یکو کاری هنرمندی دیگه مثلا کسته کار ساختمانی در زبان فارسی کسته مو میگی. وجهش از خاطر چیز است؟ وجهش از خاطر ازی است که کاری کنسترکشن امو قص کاری سخت است. من فر مثال یه دوستی که فر مثال میگه ما مور گریجویت کردم، ما رفتم خودت در منی آفیس که تو میشنی ایر کنډیشنینګ آفیس، خانه ایر کنډیشن، گاڑی ایر کنډیشن، آفیس ایر کنډیشن، برف مایه، باد میچله، یخیه، گرمیه، تو هیچ کدام از نکسته تو برداشت نمیده. نه تو چانس ازی که تو الکتریکیوت شنی، مثلا تو بجلی بکشه، چانس ازی که گو چیز تیز دست تو باید چیم تو بوره، گو چیز تو میدش نه، کمر تو اوگارش نه، از گو جای تو تاب بپری. چانسی ازی که مثلا هزارد ورک هزارد که مطلب در انگلیسی میگه بسیار خبری است تو کم دیگه. خب معلوم داره یک چیزی که تو رو کم نقصانات داره، خب معلوم داره است دیگه اون چی تو چیزی هم کسته کم میشه. دیگه او آدمایی که کارار مونه مثلا کسته ما تو اونای آدمایی که مثلا منی الکتریشن فیل الکتریشن ما و منی امریکا ما تو در بعد از میتریک تو کسته موری یا که تو جرنیمین اونایی که مثلا کسته کمام بر فیکس منو و چیزار کسته فیکس من 5 سال کسته تو میشنی کار نی منی 5 سال بعد تو کسته ماستر پلمبر استه. خود تو تا 5 سال کسته تو شیدو منی قدیگا کسته تو موری کار نی ایسا د زبان از مو کسته شاگردی مگه که خالی تو کسته کی تو اپرنتیسشیپ مگه د زبان انگلیسی کسته. خامو تر مستن کسته تو 5 سال کسته تو باید خدزنا کسته کار کنی. امو تر کسته کار نجاری که مثلا کال کنسترکشن شما درو گپ میزنه 5 سال تو باید خدزنا کار کنی. تو باز کسته ماستر چیزا کسته جور میشه. الما قدیک دنا باکول کسته ملاوشت دمو کسته بینگمتن یونیورسیتی کسته چیزاش جور میکرد. گفت ما قد دختر از کسته نرس بود کسته د هوایی کسته که خوشنمای جای امریکا کسته جزایر ش طرف مغرب ش کسته. گفت ما قد دختر خو ریتایر شد ما کسته اونج بودم. گفت مورز اینچ کسته کالامات کی بیا کسته تو کسته مونچ کسته نو کنسترکشن دره کسته درو میخای کسته جور کنی بیا. گفت مو کسته سیلری نگوشیت خامخا از دل کسته تو پیسې میخای یا فر مثال کانترکت نه تو از دل کسته نگوشیت نمیده چرکی تو خوب استای خوب کار کده دگالورس هوایی کسته کش کده اینج میرو بعد از ریتایرمنت کسته گفت مو کلانی سی کنسترکشن زیر کسته کلانی سی زیر کسته ما کسته جور کردم. خو از خاطر چیزی کیسته کیو
ماسترز چیز است، مطلب یک نه صرف مطلب هم 5 سال چیز یک مکمل کرده، یک بلوغ آدمای دیگر رو کست ترین کرده، انواع و اقسام کنسترکشن کرده. این حال مطلب من اچ وی کستم کاری که تو ایر کندیشن مر کندیشن کسته مری خانه کسته فیتنگ و هم زال است. مثلا کسته تو از کالج از های سکول بعد تو 2 سال دیگری کسته میخوانی بس مور منی کو کمپانیا کب شاگردی نی وزونه کار تو میچله فرست کلاس کسته اینکم ده. لیکن ما تو درو می گبار مزن نه مثلا منی اچ وی کسته یا فرم سال د منی الکتریشن است علی بعضی نوجوانا کسته این چر نمور مگه یار زو کده کی مر بجلی بکشه مازی کسته خطر دیگه چانس از کی تو کی مور کار بجلی مونی خطوط برف دیگه نسبت شاو گودنه گاڑی کمبر زده پوره گلاقر کسته بجلیش رفته تو دیگه اگر برف د زانوی تستم تو رفته دیگه آل رفته شاو کسته شاو تا صبر کی دیگه جای فول یا فول فریزینگ ویند کسته درو میچله هوا فول یخه کی تو د بیرو تو تاپ بریک دامینیت کسته تو استادرشتنه تو باید کسته بلی کمبا بالش نه دیگه تارار کسته سیم فیکس کدری تو قطرکای کسته رفتاری شتری لایت زدری شاوتا صبر کسته تو میشنی کار خو هم تو چانس ازی که تو جنا جوش نی چانس ازی که تو بلی کمبا تابره چانس ازی که تو الکتریکیوت شنی خو مخ زیاد است پیسه اگر دره خو بریزو خطر است یا اگر تو تایلر کب میزنی تو قد زو دست سیمنت که تو گبش میزنی تو انواع و اقسامی دمیج که تو لنگز تو منی چیز زمانه خطور نه ونایشم خو تو منی زیکسته حساب کن پس تو چیز میخوای اگر تو پیسه میخوای واقعا یک راست گبزی صحیح است لیکن تو قد زو خطرات مانم با دیسکریج نمونم مار لیکن ما میگم اگر تو پیسه میلامشه خود تو چیزش یا لمنی امریکا از تمام کلان پی والا که تو بعد از های اسکول تو فول کټو پی منه تای سمندر اونای که نمور تای سمندر که گیس مایس پای چیزن تای سمندر که تو ویلدینگ منی تای سمندر تو منی آو خود تو اونجی آو بازیات میگیری چیزا میگیری ماسک تنک خمیزنی تای تامور تای چیزا کسته یا که مثلا شیپ بیلدینگ است منی شیپ بیلدینگ بعد از دو چیزا کسته تو موری 4 سال بعد از داوم کسته تو مور 4 سال کسته منی شیپ یارد کسته اسکول چی موری کسته بس تو شیپ بیلدینگ یاد میکری یا فر مثال اونایی که جاز ماز جورن خود تو منی کمپانی ها رفتی اور چیزا که کدی اپرنتیسشیپ کدی خونه موری کار هنرمندی است لیکن تو پورا عمر خور کسته تو اون مکارن ٹھیک ہے منیش پی داره چیزا داره هزردم داره لیکن تو پورا عمر خور کسته منی زو کار کسته تو منی پس ما مقصد ما از خاطر زی چند مثال دادم که ما خبر هستم که مثلا کسته تو دو آپشن داره و یک بلوک نوجوان آدما کسته اینم زی علامه اونا کسته پیسر انتخاب منه دبلی علم کسته چرا که تو که کالج رفتی یونیورسیتی رفتی تو پیسه باید بدی هر سال دیگری اینال فر مثال د منی امریکا کسته تو که اسوسییت دیگری اگر تو حکومت نکنه چرکینج پرایویت دیگه اگر تو از جیب از خود خبری تو 30,000 دلار کسته و صرف برای 12 کسته 12 نه بخشش باشه بعد از های اسکول که تو مور برای اسوسییت دیگری تو کسته برای 2 سال اگر تو برای گریجویت یا برای ماسترز دیگری تو قریب 1 لک دلار کسته تو قرضدار میشی قرضدار کسته تو برو بدر میشی پس مطلب اگر تو ای کوابه تو چیزا نتنه پس مردم سرش مار نکنده که یک طرف مثلا کسته تو بعد از های اسکول کسته برو تو درو کمایی نی پیشت آپشن دیگه یک بلوک مرد نوجوانا موتر نورار انتخاب منه پس او آدمایی که کالج یونیورسیتی مور چرک تو اینجا دجایزی که تو سالایی که تو اینجا بیشنی کمایی کنی اینج تو درو قرض کدری خوردری و وقتی که تو سر جاب رفتی خب باید تور پیم کنی و گفته ازی دوست من وقتی که تو کالج یونیورسیتی که تو ختم منی که تو جاب موری و جاب های تو قص پی نمونه تور این آلمانی امریکا تور پروفیسور کسته 55,000 سال ده سال میده امو آدمایی که اسوسییت دیگری دراز نکرده دبل کماینه اثر یک پروفیسور کده که یک آدمی که رفته پی اچ دی کده رفته کامپیتیشن کده چیزا کده اثر از نکده چند دو برابر کارن سیریسلی پس این کسته بریز تو کسته چوایس ماینه که فر مثال تو پیسه میخوای منی لایفو یا تو انتلیکت میخوای یا یک سی دیگه کسته تو میخوای و آدمایی که فر مثال کسته قد کم تنخواهی که مثلا کسته منی اکیدمیا کسته که اونار پینه یا فر مثال منی کمپنیا که مورا نسبتا دزنا کسته تو کم پینه لیکن منی زو کسته تو یک چیزی دیگه کماینی او ترست او انتلیکچوال پراپرتی است که تو برو بدرنی بس او انتلیکچوال پراپرتی است تو بعض اوقات اگر تو سمارت باشی اگر تو چیزا باشی او کسته اگر تو بهتن مانیتایز کنی او میتونه تو کسته نسبت ازی آدمایی که 20 سال زدن 25 سال زدن تو منی چند سال کسته اونار تیر کنی دیپند دیگه تو چیز میخوای
خب دوستا که ما گب اینتלקچوال پراپرتیز زدم که فرم مثال اگر تو میخوانی دمنی هایر ایژوکیشن تو مای دمنی زو که اینتלקچوال پراپرتی که یک کلان حصه است که تو مطلب که تو را یک کلان ادوانتیج است که مثلا که تو دبلی و آدمایی که هنر در اثر زناک ده تو بالتر مبره. نه دیگه ما مثالش که شما چند نه دادم گفتم فرم مثال اگر شما کیمستری میخوانین شما میتونید یک پروداکت جور کنین، فیزیکس و میخوانین بیولوژی بخوانی که و حتی که شما سوشل ساینسز که تو میخوانی مثلا که تو کتاب لکاینی یا فرم مثال که تو ناول لکاینی یا فرم مثال تو گو میوزیک پرودوس یا تو فرم مثال یا گو چیز که تو مطلب لکاینی یا گو چیز که تو برابر در میتونی anything مطلب که تعلق خود انتلکت است خوی مطلب یک انتلکچوال پراپرتی یک کټه ایسیت است که مثلا که تو را بعض اوقات که تو خریدن میتونی حتی که مطلب منی آرتس منی فاین آرتس که شما منی پینتینگ هم که میگن خود دیپند نبلی ټیلنت است دیگه تو چه قزور سیریس میگیری یا مثلا که تو از والا سوچ منی یا نه منی یا تو از والا تربیت شده یا نشته یا از والا تو ایجوکیت شده یا نشته تو منی تو ماحول منده یا نه منده خواست تمام کټه گپ که انتلکچوال پراپرتی است لیکن ازو کدا هم بسیار اهم گپ که مثلا که اور تور که اور زیر پیسه که تو خریدن میتونی او کوالیتی لایف تو است چرا که کوالیتی زندگی انسان که او دبلی کوالیتی تھاٹ تو است مثلا تو منی تو چیرنگا که دنیا که تو توغ منی خورا ام ساده گم خوراک رما که گپ شمیزم اگر تم فر مثال خواننده بودی انتلکت داشتی چیز داشتی خود خبر که چیز هلدیه چیز ان هلدیه دیگه مثلا که تو که مدیسن که تو میدی مثلا تو پیش دکتر هم که تو مری خود تو پرسان من یار امی دوائی که تو میدی امی دوائی چیز است اگر امی دکتر فهمید که یار امی دوائی که چیز منی جان تو چیز چنجز منه و دوباره ناجوری تو یک چند سوال که خواننده بودی تو چند سوال که تو دکتر کنی تو فهم که یار امی دوائی مر بیده یا نه بس ساده گپ دیگه بس اگر تو نه خواننده بودی یا فرم سال تو کم خوانده بودی خو دکتر کارکت قطمونه دیگه ما یک ساده کسته گپ شمیستم مطلب کوالیتی لایف چای کی کوالیتی د صورت علاج باشه د صورت خوراک باشه بس یک آدم تو اگر مطلب هنر والا خالی آدم بودی چیزا نبودی تو خالی که ما خوب رستوران ها رفتم مرکز تو کوالیتی خوراک ملام شه خو نیه دیگه حقیقت گبی است که کوالیتی خوراک است فول چیپ است فول افوردبل است فول ارزان است صرف گبزی است که تو بفهمی گپ سر چوایس است گپ سر انتخاب است و ایر تر چیز می و او تر علم میدم او دیگری که تو دمنی 4-5 سال 6 سال که تو دمنی کالج یونیورسیتی تیرمنی اینی چیز که است تو دمنی دیفرنشییت نه وزمود و مور که است تو منی لایف هم که است تو میری دبری سوچ خو دبری افکار خو توش دنیا را قد چلی نگاه تو منی مردمار قد مردماش تو رفتار نی فامیلی توش تو جور میشه امی کوالیتی کنورسیشن تو کوالیتی گفتگوی تو کوالیتی رفتار تو کوالیتی خوردوی تو کوالیتی پوشیدوی تو کوالیتی تمام چیز تو کوالیتی لایف تو کوالیتی اکسپیرینس تو جدا منه نگاه است تو کسته چیزا منه خو آدما کسته شاید مطلب میتنه $2.5 کسته د سال جور کنه لیکن او $2.5 د کجا سپند نه چطور سپند نه آیا کسته صرف دبنی کټه کټه خانه کسته مشنه مره کټه کټه گاډیا کسته مشنه وزیا کټه کټه سپند منه آیا تور کوالیتی لایف حساب منی مطلب ډیپند نه دیگه مطلب بلی پرسپکتیو تو غونه بزنال کسته از نگاه از ما اگر مطلب د پیش از ما باشه ما مطلب یک کوالیتی لایف از ما کسته پیس است پیس اف مایند تو یا مثلا کسته کوالیتی thoughts تو کوالیتی هیلث بدوی خوراک تو که تو مطلب بهتنی دیفرنشییت کنی که چیز بریست تو خوبه چیز بریست تو بد است ختم ساده گپ بریز مکسته مثلا ما اگر یک انتلکچوالی استیمولیتینگ کنورسیشنی که تو قد یک آدم داره ما پریفر نو نسبت از که مثلا کسته 100 آدم باشه یا گروپ 100 آدم باشه که دون چی کسته کټه کټه خوراکا باشه کټه محفل باشه او کټه اسپینډیچر باشه ما پریفر نم که آخریش کسته تو منده باشی چیزا باشه و خبرم نه باشه که تو چیز کار برای این محفل مقصد چیز بود تو چیز این چی کار کردی تو شاید تو فن داشته باشی ناج گانه یکو چیز خوب شاید خورده باشی یا دو غړبازی هم کرده باشی at the end از منیز تو چیز اکسپریانس است تو چیز است توتال اکسپریانس است تو موی نسبت از اون ما که یک آدم بشنه یک کوب چای تلخ بالش باشه لیکن کنورسیشن است تو کسته انتلیکچوالی استیمولیتینگ باشه نیم گھنٹه 1 گھنٹه 2 گھنٹه 5 گھنٹه ما اور کسته پریفر نو بریز ما کسته کوالیتی ټایم سپینډ ټایم ویل سپینډ ټایم ویل لیوډ لایف ویل لیوډ بخشش باشه ما اور کسته خوش ما یا فر مثال یک استرول که تو منی دمنی پارک که موری یا دمنی وودز که تو تیر منی در نظر از ما اگر تو خوب کوالیتی thoughts داری خوب آیدیاز داری خوب چیزا داری
در جایزی که تو وریونی پریشان میشی و بخیلی و حسد و فساد و چیزا که تو واقعا درباره دنیا درباره چیزا که تو رفلکت نه چیزانی و تایم رو ما هزار چیزا که پرفرم نسبت از اینکه ما دبله یگو دنا کروزر که بیشتر تایم خورده بهاماس که تیر کن دینوان مثال ما که و هر کس چوایس شي دیگه هر کس لایف چوایس मतलब चॉइसेस मोर कस्ता चीज जोर कर दो उनमें डिग्री आने में 12 डिग्रियां कैसे जोर कर ठीक है मतलब वो शायद इनकम लिहाजी चीज़ें कैसे मैं इन डिफेंस खुद खुना मुगम मैं इन जनरल कैसे खाली मुगम लाइफ चॉइसेस रगब शि मिज़म कि मतलब अगर तू मिखाई पैसा या मसलन कैसे ही वो ठीक है मतलब कार हुनर ما خو یک طرف هزارد ورک هزارد گفتم لیکن لازمی نیست که مثلا قدر کسشون اکثر مرد ما سیف چیزا که زود تیر میشه احتیاط که کار پیسه که خامخواه ریوارد میشه چرکو کار از نسخت است یک او چیزا لیکن در مقابل از او که دیگری گفتم که تو قرضدار میشی و تو که برو بدر میشی جاب مارکت که تو قصد تور پینمونه ठीक है फाइनेंशियली कसं तू रोज रिवॉर्डिंग नहीं असता लेकिन द मुकाबिल कसं इंटेलेक्चुअली की तू रिवॉर्डिंग असता और तू कंपेयर न मिळते कधी अमाउंट पैसा कधी अमाउंट टाइम की तू दमची कसं तू स्पेंड و ازو کدا هم कसं एक चीज دیگه कसं اهم که مثلا ما می‌خواستم بگم که برای نوجوان دوستا و اهم است که یقین که چمو باید کی بریزی که تو فاینانشلی کامیاب شنی تو باید فاینانشل لایف خوره کریر خورتو باید جدا بیلی کریر است تو پروفیشنی که تو میگیری کریری که تو جورنی او باید قد فاینانشل لایف تو جدا باشه مثلا تو باید فول از ریزگی خواهد سکول لیول کسته تو اون تیم که تبال کارت نمی تو باید بیشتر سوچ کن که یار ما چقدر درو سیوینگ نم و این سیوینگ کسته ما تو کجا اینوست کنم و این فرم سال ما 10 سال بعد آینده فاینانشلی چی کجا این 15 سال ما کجا بایم 20 سال بعد کجا برای ریتایرمنت تو چیکارم فاینانشل لیترسی لازمی است و چای که تو کار هنر مونی چای که تو کم میخوانی چای که فرم سال تو زیاد میخوانی فرق نمونه تو لایف چوایسیز هر کس خودون چی پیشنه بهتر سوچ کن که تو بگی یار کدام لایف کسته بریز ما چیز است های ما کسته میخوایم برم کالج یونیورسیتی برم قرضدار شنم و زوبد برو بدرشنم کم جاب بالا جاب مارکت هم تایت بریز ما باید فول کمپیت کنم چانس ازی که مثلا کسته یا ما میخوایم بیزنس استارت کنم چانس فیلیر بیزنس 80-90% است یا که فرم سال که ما میخوایم که برم یک هنرمند شدم خامخواه یک راه که تمامی مردم هر کس که بلش رفته 100% چانس کامیابی است ما این راه انتخاب مطلب هر کدام راه که تو انتخاب منی اگر تو فاینانشل لیترسی نداری تو نمیفهمی که فرم سال ما د پیش از ما فرم سال که ما 100 روپیه کمای کردم چی خزی زیر که ما برو بدر کنم و اینوست کنم کجا اینوست کنم و اینوست از ما سال چی خز باید گرو کنم که ما مطلب د بنیاد امپلس د بنیاد ایموشنز که ما دیساید نکنم بلکه ما که ریسرچ کردم چیزا که ما اینوست کنم پیسه ما سیوینگ باید سال سال کتشنه تا که یک جای برسی خود تو اگر سیوینگ نداشتی چیزا نداشتی خب من لایف انسان خدا نخواسته اچانک چیزا ما دیگه خدا نخواسته گو ناچوری ما گو اکسیدنت میشه گو جنگ فساد میشه هزار نو حادثه که میتونه قدستوشونه دوکش نقدستو دیگه تو اگر تو فاینانشلی چیزا نباشه خب بس یک دو دنه میتر لایف یک دو دنه کټ دز که تو روزت خب بس تو د زمینی دیگه فلت بس همزی خاطر که تو باید فاینانشلی باید انسانا که لیتریت باشه که تو هر چه خزم کم کمایی داشته باشه اگر تو فاینانشل لیترسی داشتی تو فاینانشلی تو استیبل میشی خوب لایف کمفورتبل میتونی زندگی کنی خب دوستا ویدیو دور دراز میشه در نظر ما شاید یک بلوک شما قد از ما اختلاف داشته باشین شما میتونین آلترناتیو گو گپ دیگه داشته باشین سوال جواب تنقید از ما ضرور برسن ما خوشحال میشم تشکر